بسم الله الرحمن الرحیم. انسان کامل، سرگذشت علیین، جلد دوم. مؤلف استاد علی اکبر خانجانی. سلوک روحی اولیا، عرفا و صدیقین. فصل اول، سلوک عرفانی بودا علیه السلام. تأویل بوداییسم در عرفان اسلامی. صفحه 5. بسم الله الباد. 1. در جهان مدرن بوداشناسی یکی از موضوعات کلیدی و بسیار رایج در قلمرو به شرق شناسی و الهیات تطبیقی می باشد و درباره هیچ پیامبر، حکیم، فیلسوف یا عارفی چنین حدی از توجه و معما پدید نیامده است. مثلا موضوعی به نام مسیح شناسی یا سقراط شناسی در مراکز پژوهشی جهان پدید نیامده است و این بدان معناست که شخصیت بودا برای انسان مدرن شخصیتی بس جذاب است، وگرنه معماهای زندگانی مسیح و سقراط و سایر پیامبران بزرگ به مراتب بیشتر از بودا می باشد. 2. نیاز انسان مدرن به بودا از چه روست؟ چرا بودا پس از حدود 25 قرن امروز در محور توجهات جهانی قرار گرفته است و درباره شخصیت و اندیشه ها و سیر و سلوک روحانی او هزاران کتاب و مقاله و رمان و فیلم پدید آمده است و روز به روز بر آن افزوده می شود؟ 3. امروز حتی در جوامع اسلامی و از جمله کشور خودمان ایران نیز بودا مورد توجه جدی نسل جدید قرار گرفته است و پیروانی جدی پیدا کرده است. 4. شخصیت و عرفان بودا حتی نظر اسلام شناس و مسلمان غیور و متعصبی چون دکتر شریعتی را هم شدیداً به خود جلب کرده بود و در بسیاری از آثارش به سوی بودا نقب می‌زند و در کتاب تاریخ ادیان خود مهمترین فصل را به بودا اختصاص می‌دهد و درباره او چنان داد سخن می‌دهد که گویی یک بودایی متعصب و عاشق است. این یعنی چه؟ 5. امروز در غرب گروه های کثیری هستند که به بودا و بوداییزم تعلق خاطر جدی دارند و تعلیمات او را در زندگی به اجرا می گذارند که گیاه خاری یکی از این ارکان است. 6. گویی می توان در حین مسیحی یا مسلمان یا حتی کمونیست و نیهیلیست بودن بودایی هم بود، مثل تولستوی، چخوف، نیچه، شوپنهاور، یاسپرس، صادق هدایت، دکتر شریعتی، اقبال لاهوری و دیگران. 7. بودا برای حدود لااقل 3 میلیارد بشر در قاره آسیا و شرق دور به راستی یک پیامبر و بلکه برتر از پیامبر است، ولی برای سایر مردم جهان در عصر مدرنیسم هم یک ناجی معنوی و روحانی محسوب می شود و بدون هیچ تداخلی با مذاهب رسمی و بومی در قلوب پیروان مذاهب سامی هم راه یافته است و هیچ تنازعی با اصول و ارکان این مذاهب ندارد و این از ویژگی خارق العاده و حیرت آور و قابل تأمل بودا و مکتب اوست. گویی مکتب بودا با صدها شعبات یک مذهب پسا مدرن در عرصه لا مذهبی های آخر الزمان است، یعنی در دوره ای که شریعت های مذاهب سامی دچار بحران شده اند. این یعنی چه؟ 8. باز هم برای هزارمین بار این سخن پیامبر اسلام را متذکر می شویم که زین پس فقط رهروان معرفت نفس هستند که به حقایق دین من نائل و رستگار می شوند. منظور از زین پس همان آخر الزمان است که با ظهور محمد آغاز شده است. 9. و بودا را بایستی پیامبر معرفت نفس آخر الزمان دانست که قبل از اسلام و مسیحیت ظهور کرده است و غربی ها بیشتر از شرقی ها قدرش را می دانند. 10. هرچند که مذاهب بودایی هر یک دارای شریعت های بس پیچیده و شاقه اند که از وراثت مذاهب بدایی ما قبل از بودا می باشد،
ولی پیروان و دوستداران جهانی بودا در عصر جدید مطلقاً با این شریعت ها و احکام و ریاضت ها کاری جدی ندارند و تنها شریعت اجرایی در جهان مدرن که از بودا مورد توجه قرار گرفته است و پیروان جدی دارد که در کشور ما هم به چشم می خورد همانا گیاهخواری است. 11. نقش بودا و اندیشه های او در پیدایش اومانیزم غربی امری است که به ندرت مورد اعتراف غربیان بوده است، در حالی که نقشی بسیار آشکار است. مثلا اثر بوداییزم در اندیشه بانیان اومانیزم و رومانتیزم و اگزیستانسیالیزم و سوسیالیزم مذهبی اروپا کاملا آشکار است و اعتراف شده است، مثل گوته، روسو، ولتر، شوپنهاور، هگل، نیچه، هوسرل، اینشتین و غیره. 12. امروز آنچه که در غرب موسوم به شرق زدگی است اساساً همان بودا زدگی است که در قرن 20 تبدیل به یک نهضت اجتماعی بزرگی موسوم به هیپیگری شده است و هنرمندان مشهوری مثل بیتل ها این اندیشه را در سطح جهان تبلیغ و اشاعه نمودند و جهانی کردند. 13. راز نفوذ و جاذبه شخصیت‌های شرقی مثل کریشنامورتی در غرب نیز و چی از بودا زدگی در جوامع صنعتی است. 14. بودا زدگی در یک کلام یعنی باطن‌گرایی و استقراق و پناه جستن به خیشتن خیش و نقب زدن در دل و جان و روان خیش به عنوان آخرین پناهگاه انسان مدرن در عصر اسارت تکنولوژی و مادیگری و پوچی‌گرایی. 15. بوداییزم در عصر جدید شاهراه معنویت و روح‌گرایی برای انسان ماشینی است و گویی بودا برای 25 قرن بعد از خودش ظهور کرده است. 16. امروزه بوداییزم در اندیشه انسان مدرن عین اگزیستانسیالیزم و مکتب اصالت وجود و عرفان نقد و بی‌دغدغه است که گویی هر کسی قادر است که بر آن وارد شود و خود استاد و پیر خیشتن باشد و در ذات خیش به جستجوی بهشت گم شده و نیروانا براید و یک بار برای همیشه از شر و عذاب و وسواس و تعصبات شریعت ها برهد. 17. گویی امروز شریعت ها و مذاهب سامی هم بدون بوداییزم امکان ادامه بقا ندارند و با تمامیت خود به بنبست می رسند. گویی التقاط بوداییزم با هر مذهبی موجب گواراتر شدن آن مذهب می شود و چون روحی شریعت ها را قابل هضم و جذب می سازد. 18. امروز بسیارند مسلمانان و مسیحیانی که در سراسر جهان گیاه خارند و یوگا و مدیتیشن می کنند و آثار بودایی مطالعه می نمایند و با آن عبادت می کنند. 19. انسان مدرن برای نجات از دغدغه و عذاب زندگی صنعتی و قوقای شهرها و مادیگری‌های مرگبار جهت ساعاتی آرام و قرار در خیش مکتبی نجات بخش تر از بودا نمی‌یابد. 20. بودا را میتوان نخستین انسانی دانست که بدون واسطه وحی جبرائیلی در خیشتن به خدا رسید و با جهان هستی یگانه شد و فنای در ذات گردید و به مقام وحدت وجود نائل آمد که همان مقامی است که در اسلام مترادف با امامت و مقام تجرید و توحید و فناست. 21. پس بودا را بایستی پیشرفته ترین انسان به لحاظ معنوی در کل تاریخ بشر دانست که انسانهای بزرگ دیگری چون لائوتزو و سقراط از پی او آمدند که یک قرن بعد از او هستند. بودا بکرترین و خودجوشترین و امیترین عارف کامل کل تاریخ بشر است و این است راز نفوذ جهانی او. 22.
این جاذبه و دلنشینی جهانی بودا خاصه در عصر مدرنیزم و مادیگری شاید یکی بدین دلیل باشد که خود او یک شاهزادی اشرافی بود که به ناگاه در شب عروسی از کاخ گریخت و سر به کوه نهاد و دیگر هرگز به خاندان و قصر خود باز نگشت، یعنی از قلب غایت مادیگری و لذائذ دنیوی به غایت معنویت و روحانیت و عرفان و اتحاد با حق رسید، آن هم بدون واسطه وحی و مذهب و استاد و شریعت. 23. ویژگی جهانی دیگر بودا این است که انسانی تماماً خدا موخته است که برای رسیدن به حقیقت وجود خیش به آب و آتش زده و هزاران بلا بر سر خود آورده و بارها به ورطه مرگ و نیستی رسیده است و بیهوده نیست که یکی از القاب او قهرمان بزرگ است. 24. نام اصلی او سیدارتاست و بودا نام عرفانی اوست که به معنای روشنایی و بیداری و اتحاد با هستی است. به بود آمده و این یعنی خلقت و زایش دوباره از ذات خیشتن. 25. و بیهوده نیست که هندوستان گاهواره و بهشت عارفان اسلامی بوده است و بسیاری از آنان به این سرزمین سفر کرده و در همانجا از دنیا رفته اند و مزارشان پرستشگاه مردم هند شده است. 26. عطار نیشابوری خودمان هم در هندوستان به خود آمده و سالک سیر الله گردیده است و سپس به ایران بازگشته است. 27. اگر عرفان چیزی جز ذکر و یاد ازلیت هستی نیست، سرزمین هند بنا به روایات اسلامی محل هبوط آدم است و لذا مبدا ذکر است و این است که عرفان اسلامی با عرفان هندو و خاص بوداییزم پیوند و شباهتی حیرت آور و ناگسستنی دارد، زیرا هندوستان مخرج بهشت ازلی است که عرصه حضور پروردگار می باشد. 28. سیر و سلوک عرفانی بودا به غایت حیرت آور و وحشتناک و افسانه ای نقل شده است و گویی هر ریاضتی ناممکن را تجربه کرده است تا آنجا که 40 شبانه روز در قبری مدفون بوده است و بدون تنفس زیسته و سپس بیرون آمده است. 29. بودا در مسیر ریاضت‌ها و کندوکاو درونیش به انواع کرامات و معجزات و قدرت‌های خدایگونه دست یافت ولی هرگز متوقف نشد و همه آنها را به پشیزی گرفت و رها نمود، زیرا قصد او حقیقت بود و نه ماجراجویی و خودنمایی و ریاست‌های معنوی. 30. او در دوران کمال آنگاه که به همه مقامات و کرامات وجودی ممکن در برهمنها و جوکیها رسید، آنگاه از همه راه رفته دست کشید و ریاضتها را ترک گفت و به زندگی عادی مردم بازگشت و به روسپی خانه ای رفت و مرید یک فاحشه شد و گفت مرا دریاب و زندگی بخش، و زان پس راه اعتدال را یافت و مکتب خود را مدون ساخت که تبدیل به آیین صلح گردید و بیهوده نیست که ملل بودایی صالح‌ترین اقوام روی زمین هستند. 31. گویی این زن روسپی تحت تأثیر او توبه نموده و مریدش شد. در اینجا به یاد ماجرای مریم مجدلیه در رابطه با مسیح و یا به یاد داستان شیخ صنعان می افتیم. 32. بودا در کمال قداست و کرامت به خاک افتاد و زندگی را سجده کرد و نیروانا یافت که همان مقام فنای ذات و اتحاد با حق است. بودائیزم روح ادیان و غایت مذاهب و شریعت هاست و این است که همتای عرفان اسلامی است. 33. بودا با ترک زندگی، زندگی را کشف کرد. با ترک شریعت، شریعت را کشف کرد. با ترک لذت، لذت را کشف کرد و با ترک تمامیت خود به خود رسید و بود آشد و وجود یافت و موجود گردید و خلیفه خدا در عالم خاک. و مصداق کامل این سخن رسول خدا که هر که خود را شناخت خدا را شناخت و پیروز شد. و مصداق این حدیث قدسی که
هر که مرا جستجو کرد یافت. و با این حال عرفان اسلامی و خاص امامیه یک فاز برتر و پیشرفته تر است، زیرا در جستجوی دیدار با پروردگار است و بوداییزم از این حق غافل است. 34. بوداییزم از هند برخاست، ولی در چین و در وجود لاوتزو به تمام و کمال دریافت شد و تبدیل به یک مذهب عرفانی گردید و در هندوستان تحت شعاع مذاهب شرک و بت‌پرستی دچار تحریفات و تبدیلات بسیار شد و تجزیه گردید، همانطور که اسلام از عرب برخاست ولی در عجم به بار نشست. 35. بودا در مذهب هندو چین همان نقشی را دارد که علی علیه السلام در جهان اسلام و عرفان اسلامی. همانطور که در جهان اسلام در هر عصری افرادی تحت عنوان علیین حضور دارند که نور هدایت رهروان حق هستند، در هندو چین هم کسانی در هر دوره‌ای حضور دارند که مظهر بودهی یا روشنایی هستند و این همان مکتب امامیه است و اتحاد روحانی عرفای اسلامی و هندی از همین روست. 36. همانطور که در مکتب امامیه عدالت در محور مفاهیم و ارزش‌ها قرار دارد، در مذهب بودا هم تعادل حرف اول را می‌زند و امری کاملا روحانی و باطنی است و نه یک قرارداد اجتماعی. یعنی یک انسان علیوار یا بودهی مظهر عدالت و روشنایی و بیداری در میان مردم است که رهروان در ارادت عرفانی با او طی طریق الالله می نمایند و به وادی توحید یا نیروانا نائل می آیند. 37. همانطور که یک انسان نیروانایی موجودی در اتحاد با هستی جهان و آدمیان است، انسان کامل در عرفان اسلامی هم کسی است که به صلح و وحدت با عالم وجود رسیده است. 38. همانطور که مکتب علی و عرفان اسلامی همه مذاهب سامی را در خود به وحدت رسانیده است، بودا هم همه مذاهب هندو را در خیش به یگانگی کشانیده است. 39. با ورود اسلام به شبه قاره هند، به خصوص از قرن هفتم هجری به بعد که اوج انفجار عرفان اسلامی است، شاهد پیدایش مذاهب التقاطی در این شبه قاره هستیم که به طرزی بس حیرت آور و زیبا به طور طبیعی روح علوی و بودایی را در خود پیوند زدند و بسیاری معارف مشترک و بلکه برتری را پدید آوردند و این التقاط امری مفهومی است و نه موضوعی. مذهب سیک یک نمونه مشهور از این وحدت عرفان اسلامی بودایی می باشد. 40. عجبا که اصول سگانه بوداییزم دقیقاً بیانگر سه اصل توحید در سوره توحید است که یک رهرو بایستی به این اصول ذاتی در خیشتن نائل آید تا یک بودهی شود، یعنی انسان کامل و علیوار گردد. یگانگی و بینیازی یا احدیت و صمدیت، بی علت و معلول بودن یا آنی بودن یا لم یلد و لم یولد و بی همتا و منحصر به فرد بودن یا ولم یکن له کفوا احد. 41. نیروانا دقیقا همان وجود محض یا هستی فی نفسه و ذات مطلق است که آدمی به واسطه عبادات همچون یوگا و مدیتیشن و ریاضت ها از عالم موجودات تسکیه و پاک شده و به نیروانا می رسد. 42. در بوداییزم نیز نمیتوان بی پیر و امام یا گورو به مقصد رسید و بی امام را سرگشته وادی تاریکی میدانند. 43. آنیت یا بی زمانی مهمترین مفهوم در عرفان بودایی است که یک رهرو بایستی به مقام آن نائل آید تا از تاریکی نجات یابد و این همان معنای عصر در سوره عصر در قرآن است که علت العلل خسران بشر می باشد. 44.
در بوداییزم نیز همچون عرفان اسلامی در گذر زمان عناصر شرک و خرافه باقی مانده از مذاهب بدایی و بت پرستی وارد شده و به نام این مکتب مشهور شده است و فرقه هایی گمراه را پدید آورده است که محققین ناآشنا با عرفان را سردرگم می سازد. 45. واژه های کلیدی عرفان بودایی اگر به درستی به زبان ما ترجمه شود، با کمال حیرت این دو مکتب را یکی می یابیم، مثل تجلی، کشف و شهود، بصیرت، معراج، علم حصولی، علم حضوری، وجود، وحدت، احدیت، تسبیح، ذکر، فنا، تجرید، تفرید و امثالهم. 46. در عرفان بودا زندگی انسان تماماً رنج است و آدمی با به استقبال رنج رفتن است که بر آن فائق می آید و این همان بلاجویی در عرفان اسلامی است. 47. پیدایش بوداییزم و ظهور بودا حدود 25 قرن پیش از این نشان می دهد که تمدن شرق در هندوچین به مراتب کهن‌تر و پیشرفته تر از تمدن‌های دیگر نقاط جهان بوده است که چون این مکتب کامل و ناب و وحدت وجودی حدود 1000 سال قبل از ظهور اسلام در این بخش از جهان رخ نموده است و این به دلیل ویژگی هند به عنوان محل هبوط آدم علیه السلام است. 48. ما در کتاب خداشناسی طبیعی نشان داده ایم که چرا مذاهب شرق زمین از همان آغاز پیدایش از هویتی عرفانی و عاشقانه و حکیمانه برخوردار بودند و از عشق آغاز کردند، یعنی از رحمت مطلقی پروردگار، در صورتی که مذاهب خاورمیانه از فرقان آغاز کرده اند، یعنی از خیر و شر و احکام و حقوق شاقه شرعی، ولی دین محمد از قرآن آغاز می شود که کتاب رحمان و رحیم است و این است که عرفان محمدی علوی تا این حد با آیین بودا هماهنگ و همجنس است. این تفاوت در طبیعت خشک و خشن خاورمیانه‌ای و طبیعت مهربان و سرشار از برکت هندوچین است و معنای دیگر نیز این است که هندوستان درب و مخرج بهشت ازلی آدم و حوا می باشد، یعنی در نزدیکترین حد به خداوند و رحمت مطلقی او قرار دارد، همانطور که مذاهب کهن آمریکایی نیز شدیداً با مذاهب هندو قرابت مفهومی و رحمانی دارند به دلیل شباهت طبیعت آمریکا و هند، هرچند که به لحاظ زمین شناسی هم معلوم شده است که آمریکای جنوبی زمانی به شبه قاره هند متصل بوده است و لذا سرخپوستان و مردم هند نژادی واحدند. 49. ولی مهمترین و برترین ویژگی عرفان اسلامی نسبت به سایر عرفان‌ها این است که در عرفان اسلامی علاوه بر وحدت با پروردگار میتوان به دیدار جمالش نیز نائل آمد و این است که عرفان اسلامی را تبدیل به غایت و مقصد همه عرفان‌های تاریخ جهان میسازد و سلسله جنبان هدایت و سعادت انسان مینماید. 50. مسئله حلول و تناسخ و تجسد در عرفان بودایی فقط حاصل کج‌فهمی و تعبیر و ترجمه های نادرست است، زیرا در آیین و فلسفه بودایی عالم موجودات عالم ناپایداری و تباهی و برزخ است همچون عرفان اسلامی. بنابراین خداوند در عالم خاک تجسد نمی‌یابد و بلکه تجلی می‌کند و متاسفانه پس از 1000 سال عرفان مکتوب اسلامی هنوز هم شاه واژه عرفان ما یعنی تجلی حتی در میان رهروان این راه به درستی مفهوم نشده و تبیین نگردیده است. تجسد خدا در بشر یک برداشت فیزیکی و عامیانه است که هم در میان مسلمانان و هم مردم هند رایج است و ربطی به عرفان اسلامی و بودایی ندارد. 51.
آنان که تجلی را تجسد می‌فهمند، تجربه ای از عشق الهی ندارند و بلکه حتی عشق بشری را هم فهم و تجربه نکردند. تجلی را فقط عاشقان پاک درک می‌کنند و مابقی یا منکرند و یا حلولی، و این دو افراط و تفریط و گمراهی واحد است. 52. بودا شاهزاده ای بود که قرار بود عنقریب بر تخت سلطنت تکیه زند، که به ناگاه سر بر کوه نهاد و به صورت آواره بی خانمان و گدایی در انبوه فقیرترین مردمان خود را گم و گور ساخت و هرگز به خاندان و سلطنت خود باز نگشت. و این از عشق به حقیقت است که انسان را به وادی بی علیتی و آنیت می کشاند و مظهر سوره توحید می سازد و بیتای همه دورانها می کند. و ارکان سگانه بوداییزم به همین آسانی رخ می دهد که آغازش دست و دل شستن از نژاد است، یعنی لم یلد و لم یولد شدن، و این سرآغاز خروج از سلسله ابدی علیت و تناسخ و اسارت در ماده است. 53. بودا شدن یعنی به بود آمدن از عدم، و عدم انسان همان آب و خاک و خون و رحم و تن اوست، و در یک کلام خاندان و نژاد اوست در نخستین مرحله. 54. بودا شاهی بود که در شب عروسیش خاندان و محبوب و سلطنت و اشرافیت را رها کرد و خود را به اراده خود یک گدای مادام العمر نمود و بی خاندان. این همان اصل اول بوداییزم است، یعنی اصل بی علیتی و آنیت، یعنی رهایی از مکانیت و زمانیت، و این سرآغاز درک وادی فناست. و در اوج این وادی است که وجود برق می زند و بود آیی آغاز می شود. خود آیی. 55. بودا شدن رهایی از شدن است، حتی بودا شدن، و دریافت وجود محض است، بودن. 56. ولی آدمی دچار یک واژگون سالاری ادراکی و حسی است، زیرا بودن را نابودن می پندارد. پس برای نجات از این مالی خوریا بایستی سر به وادی فنا نهاد تا بقا یافت و متعادل و عادل شد، یعنی بر سر جای خود قرار گرفت. 57. مفهوم سوره توحید حتی قبل از بودا در متون ودایی کهن هند آشکارا حضور دارد که سه اصل برهمن را بیان می کند. ولی بودا همه شریعت‌های بت‌پرستانه کهن هند را در هم شکست و یکسر غرق در فنا شد و این سه اصل را به ناگاه در خود دریافت و برهمن شد. این اسارت شرعی در مذاهب سامی نیز به دست علی علیه السلام برافتاد. 58. اوتار در فرهنگ عرفانی هند دقیقاً به معنای خلیفه خداست و نه تجسد خدا. این معنا در بوداییزم مترادف با بودهی شد، یعنی به وجود آمده و موجود، و بیهوده نیست که در فرهنگ شیعی امام را موجود می نامند که همان بودهی است. این التقاط و قیاس نیست، بلکه تأویل مذاهب و معارف به یک دیگر است که از اهم وظایف عرفانی یک انسان علوی در آخر الزمان است، تا زمینه وحدت مذاهب الهی فراهم آید که بستر ظهور ناجی موعود است. 59. ناجی موعود یکیست که در مذاهب گوناگون نامهای متفاوتی دارد: مسیح، مهدی، بودا، سوشیانت، برهما، ایلیا و غیره. در حدیثی از امام صادق هم آمده است که به راستی مسیح همان مهدی است، همانطور که محمد همان مسیح بود و مسیح همان موسی بود و موسی همان ابراهیم بود و ابراهیم همان نوح بود و نوح همان آدم بود، در سلسله مراتب تجلی و نزول حق در عالم ارض. 60.
در صدها حدیث از رسول اکرم و ائمه اطهار و نیز در آیاتی در قرآن کریم صراط المستقیم و شاه راه و کوتاه ترین راه رسیدن به خدا همانا خداشناسی است و این مکتب هدایت انسان آخر الزمان در عرصه ختم نبوت و غیبت امام است و نخستین انسان در تاریخ بشر که از طریق خودشناسی به خدا رسید همانا بودا بود. بلذا بودا فاتح عرفان است و علی هم کامل کننده آن و اسوه و جمال نیروبانا است. بودا نخستین انسان هدایت یافته و به حق رسیده از طریق عرفان محض است و علی خود نور هدایت و جمال عرفان است. بودا و علی اول و آخر یک حقیقت است. این حقیقت را گاندی رهبر فقید هند هم درک و اعتراف کرده است. علی علیه السلام همان ظهور آرجونا مظهر قدرت ارادی کریشنا در مذهب هندو در کتاب مقدس آن یعنی بهگود گیتا می باشد که همواره آماده خدمت با شمشیرش در کنار خدای واحد هند یعنی کریشنا ایستاده است و دست خدا در عالم عرض است.